کتابی بوده که روایت شده، گرچه این سند قبل از این هم موسی بن هارون حدثنا عمرو بن حماد حدثنا عصبات عن السدی، این سند صحیح به شرط مسلم، این سند هیچ گونه اشکالی ندارد. بله، علمای عمری هم میگویند که این حدیث مکرر، این تفسیر سدی معروف بوده و مشهور بوده نزد علما دیگر. حالا این در دست ما نیست این تفسیر، و سند این تفسیر همینه که اثبات ابن نصر روایت کرده از سدی و تفسیر این کتاب را نقل کرده، این تمام این کتاب را، و تبری در کتاب خود مکرر اینجا برمیگردد از این مطلب نقل میکنه. این سند را خوب یادتان باشه، عمرو بن حماد اثبات عن السدی، بله، عن ابي مالك وعن ابي صالح عن ابن عباس وعن مره عن ابن مسعود وعن ناس من اصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم. این سندشه در جاهای مختلف